سعدی تو سلام داشت چطوری؟ دست بده خب مجبوری بچه‌ها خوش اومدید به این ویدیوی جدید. امروز تصمیم گرفتیم ببینیم اگر توی یه بیابونه که بیابون الان نیست پشت منو بگیر علی تیوی. میخوایم امروز ببینیم اگه میتونیم با سنگ یه سری خونه بسازیم که حداقل 10 دقیقه توش زندگی کنیم. پس قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو حتما ویدیو رو لایک کنید، کانالمو سابسکرایب کنید، اون زنگوله کوچولو رو روشن کنید. ویدیو جدید گذاشتیم زودتر از همه فالوورای کانالمون بیاد ویدیو جدیدمون رو ببینید و حوصله‌تون هم سر نره. خب چیکار کنیم؟ اون بلوکایی که اینجاه بعد باش خونه بسازیم. ببین با اون بلوکایی که بچه‌ها بیاید اون دوره این ما اینجا سنگ زیاد این آجر مانندا رو می‌بینی؟ این آجرها رو ما باید بریم پیدا کنیم. ببین اونجا باشه که آبم می آورد. ببین اینجا گچ و سیمان چیزا. حالا اون باشه برای یه ویدیو دیگه. ما باید با آجر پیدا کنیم. اینجا زیاد آجر هست. خب تا دلت بخواد آجر. با اینا و همچنین اینا اگر صاف بمونن می‌خوایم یه خونه خفن بسازیم. برو بریم. چیکار میکنی؟ یا خدا لباساشو بچه یا موسد به جفه چیکار میکنی دقیق؟ چند کیلوه؟ چند کیلوه؟ 50 کیلو ای بچه ها یه آقای اونجا داره ورزش. علی تیوی بیا کنار بچه ها یه داره زوم کنم عقبکی داره میگه زانم بهت کمک کنم. چه سنگینه خودت فشار نه. ببین بچه ها این سنگا ما تو کلاس 4 بودیم به اینا میگفتیم سنگای آذرین. نگاه کن به اینا مواد مذابن که خوش شدن این شکلی شدن. از کنارت بیب آره سانسور از کنار چیزش رد از کنار تمام باجی علی تیوی رو نگاه کن ناموسن اون آجرها رو میاره فقط یعنی اینا نیست فقط اینا نیستش اون آجرای اونجام هست که علی تیوی قراره بیارش. نتونست بیاره. هم بذار ببینید بچه ها همینطور که میبینید قراره اینو از اینجا اینجوری از اینجا بیاریمش اینجا و از این ور و تمام. خاک تو سرت اینا چیه؟ خوبی؟ بریم فقط بریم برو من میاد چند آجر میارم. اسکل بچه اون آجره رو انداخت اسکله. بریم بچه میتونستیم اینجا یه خونه درست کنیم مثلا بچه بهتون بگم که این ویدیو پارت 2 پارت 3 و پارت 4 5 6 7 تا دلتون بخواد پارت داره دلتون بخواد که نه ولی خب چند زیاد. آخ چه سنگینه بچه صدای بادو میشنفید فید علی دارم ویدیو میگیرم. آخ افتاد. آخ بچه این سوراخات اسرائیل بهشم بشه. های باره اسکو بچه سازمون خیلی خوب داره پیش میره بدونم گفتم دیگه پارتای زیاد داره. خوبه؟ آره دیگه
خونه‌مون ساخته شد. مرسی که ویدیو تا اینجا دیدید. اول ویدیو هم گفتن، الان آخرین ویدیو. یادتون نره لایک و سابسکرایب و اون زنگوله کوچولو رو روشن کنید دیگه. به خاطر خودتون میگم زنگوله رو روشن کنید. و گفتم که ویدیو پارت 2 و پارت 3 هم داره. تو ویدیو بعدی پارت 2، حالا ویدیو بعدی که پارت 2 این نیست، یه کارهای دیگه انجام. توی پارت 2 این ویدیو میخوایم بیایم یه ردیف دیگه بذاریم روش، بریم یه سری کارتون این چیزا بیاریم، سقفشو درست کنیم، بریم سقفشو و همچنین جایت و سیما اینو تبدیل کنیم به یه سازه واقعی و تا اون ویدیو منتظر بمونید.